همه اورجینال مارک فقط 200 تومن لباسای اورجینال همش کرد زمان کن جدا کن ببر برو پیشت
زاده میدونی کجا؟ کراوات کادو ببینید چند خانم نمک ببند دندان ببند یا مادر دندان سر بزن بریم بعدا بفرما خانم شما صبر کن به قیمت تولیدش 300 بود فقط 350 اوکی
میام با همون سالمون هست جوون آدم خیلی جارم من که بابا ایستاده شما این هرچی برداری فقط 200 تومن را تو بره جانم والا فقط 200 هرچی برداری فقط 200 تومن را تو بره جانم والا رنگ داره مدل داره بره
درسته برید کامرای جامعه مدل فقط